اصطفا بیگانه کرد، سوزی و تا از درون سینه رفت، جوهری آینه از آینه رفت. میگو جوانان را بدآموز است این عصر، شب ابلیس را روز است این عصر. بدامانش مثال شعله پیچم که به سوز است به نور است این عصر. از عصر ما این عصر و ما چنین کرد، میکروب گناه، ویروس های گناه قلب هامون سیاه کرد، زبان هامون از ذکر خدا دور کرد، حتی تا جایی که انسانی هست که سر به سجده الهی رو میبرد، خالقی خودشان نمیشناسد. الان که مالک ملک فقط خدا هست، مالک فقط خداست، خالق فقط خداست، رازق فقط خداست، خلق کننده کوه ها خداست، خلق کننده آقیان و اقیانوس فقط خداست، شب روز کننده الله هست، روز شب کننده الله هست، گرمی میدیرنده داده که الله هست، سردی میآورده که الله هست، هوایی که نفس میکشیم خلق کرده الله هست. به اختیار خود به دنیا نآمدیم و به اختیار خود هم از دنیا نمیرویم، همه و همه در قبضه قدرت الله هست. در حدیث قدسی خدا بیان میکنه یا عبدی، یا عبدی، خدا میگه بنده من، این وجدتنی فقط وجدت کل شیء، اگر تو مرا یافتی همه را یافتی، و این فقدتنی، اگر تو مرا نیافتی فقط کل شیء، از همه چیز خلاص شدی. اگر ما الله داشته باشیم همه را داریم، الله دارم چی غم دارم، وقتی که همه در قبضه قدرتی او باشد. دور شدیم از محبت پیامبر، دور شدیم، بر یک عصر شدیم که پیامبر صلی الله علیه وسلم را نشناختیم. الله ذوالجلال در دیگر آیه بیان میکند هو الذی بعث فی الامیین نبیا منهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه و ان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. خدا بیان میکند پروردگار ذات است که هو الذی بعث فی الامیین نبیا، در قوم امی عرب، قوم هایی که قبل از پیامبر نادان بودن، جاهل بودن، گمراه بودن، سنگ تراشیده خدا گفته پرستش میکردن، همچنان که نسل اونها ماند است. در بعضی از مسلمان که در پیش هیکل میروند شب عروس میبرند و گل میمونند و هر دوشان تعظیم میکنند، در قدم اول زندگی خودشان را چیکار میکنند. شرم است برای مسلمان، شرم است برای مسلمان. یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه. الله ذوالجلال قبل از علم و حکمت و یزکیهم گفت تزکیه باطن. تزکیه باطن طریقت است، عرفان است، تصوف است، راه اولیاها است، احسان است. چگونه است؟ علمای قبلی، علمای بخارای شریف، علمای حوزه علمی دیوبند، همه بغیر از عالم بودنشون اولیاء الله بودن. شاه عبدالعزیز دهلوی که در زمان خودش خیلی عالمی بزرگ بود، نه تنها علم قال داشتن، علم حال داشتن، اولیاء بودن همه. یک مسیحی در هندوستان آمد، خیلی عالم بود، همه مردم تبلیغ مسیحیت میکرد، مثل موز به آب و شکر و بدالت مردم مسیحی رو کافر کردیستند، معبدها بنا کردیستند، جان کردیستند، لکن همش بیهوده است. چون که پشت به پشت نسل ما و شما مردم تاجیک مسلمان داده است. با ایمان و با اسلام انشاءالله که خاتمه ما می شود. وقتی که آمد مسیحی گفت از علمای اسلام کسی هست که من با او بحث کنم؟ گفتن بله، و دهلی برای شاه عبدالعزیز است. وقتی که آمد نه تنها علم خال، نه تنها علم تفسیر و حدیث، بلکه از حال با خبر بود. کشف قلوب،
کشف صدور، کشف ظنون، از همه کشف‌ها خبر بود. مسیحی وقتی که در آمد همین حلقه جمع همه طالبان علما نشسته و مجرد در آمدن باریش و با سبب خودش به شکل مسلمان کردگی بود، اما کافر بود. وقتی که در آمد شاه عبدالعزیز نگاه کرد، گفت با چی خاطر آمدی؟ گفت سؤالی دارم. الکی نادر آمده بر دیده های قلبش او را دید که او بدین است، کافر است، در مسجد را آمد. گفت چی می‌خواهی؟ گفت سوالی دارم. گفت سوالت را مطرح کن. گفت یک شخص در یک راه می‌رود، یک راه است، در اخیر راه دو شاخه می‌شود. در دو شاخگی راه یک شخص خوابیده است و یک شخص بیدار. همین آدم باید که برای راست برود یا به چپ برود. آدمی بیدار سوال بکند یا آدمی خوابه؟ سوال ببین، خوابه بپرسد یا بیداره؟ شاه عبدالعزیز یک ذره ایستاد نکرده، گفت اون بیدار فرصت میجوید میایستد، اون خواب بیدار میشود و با اون میفهماند که به کدام راه برود، بعد این شخص خبر میده و به کدام راه برود. جواب وقتی که شنید روش سیاه شد و گشت برآمد رفت. مردم همه حیران شدند، همه عالم هستند از تفسیر و حدیث، اما از حال بیخبر هستند. دیده های دل نابینا نیست. سخن اهل دل مگو که خطاست، سخن اهل دل مگو که خطاست. سخن شناس نی جان من، خطا اینجاست. وقتی که مردم سوال کردن که ای استاد چی حکمت بود؟ گفت اون شخص مسیحی بود، اون شخص کافر بود. وقتی که آمد سوال کرد، سوالی و برامز بود. گفت که یک شخص برای دو راه انتخاب کردن، راه اسلام و راه مسیحی. یک شخص خواب و یک کس بیدار. خوابش کی است؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم است که الحال چی است؟ از دنیا گذشته است. بیدارش کی است؟ عیسی علیه السلام که الحال چی است؟ زنده است. همون شخصی به پرسیدگی شخصی بیدار با او بفهماند یا شخصی خواب. گفت مقصدش که ما پیروی عیسی بشویم یا پیروی محمد صلی الله علیه و که از دنیا گذشته است. گفت من برعکس فهمیدم و گفتم که اون شخصی بیدار راستا میایستد، کدام وقتی که او بیدار شد او را میفهماند که به کدام راه برود، که اون محمد صلی الله علیه و سلم. همه پیامبران، همه اولو العزم و مرسلین و انبیا آرزو میکردند که خدایا کاش که ما را امتی محمد صلی الله علیه و سلم نگهداری. شیسی نبی علیه السلام پدر خود آدم صفی الله را پرسید، همه وصیتاش کرد. گفت که ای پدر، گفت حضرت شیس و زانوی ادب روبروی موی سفید بابای آدم 1000 سال عمر دیدگی، ای پدر، گفت مرتبه او فرزند تو در اخیر زمان به دنیا آمد، او بالا است یا مرتبه تو؟ خاموش شد. دفعه دیگم پرسید، دفعه سوم پرسید. آدم علیه السلام اشکا جاری شد. گفت که شیسی نبی، اگر من در جنت گناه کردم، مرا از جنت بیرون کردن، اون حبیب الله کسی است که امتیو در بیرون گناه میکند و داخل جنت میشود. این مرتبه را کی دارد؟ این مرتبه را کی مییابد؟ پیغمبری هست که امتیو در بیرون گناه میکنند اما داخل جنت میشوند. الله ذوالجلال حبیب خودش را وصف کرد. دیگر آیه های قرآنی، دیگر آیه های همه قرآن سر تا پا وصف رسول الله است. رسول معظم اسلام از عشق محبتی دور ماندیم، از محبتی الله دور ماندیم، خود را نشناختیم، خدا و پیامبر را نشناختیم. که حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه در ابتدای اسلام چی گونه بود؟ در ابتدای اسلام مست شد، شمشیر گرفت، ابو جهل لعین گفت که پول داد، مال داد، او را وعده ثروتش کرد، مستش کرد، بابت خانه آورد، گفت بیا بابت ها بلات و عزا و منات قسم بخور که تو با شمشیر سری محمد صلی الله علیه وسلم میگیری. عمر بن خطاب زمانی که مست بود
شمشیر به دست گرفته بود.